فرض بگیریم که اینها آمدند و به قول خودشون همه ملاها را کشتند و همه مؤمنین را از بین بردن، ما از چه میترسیم؟ ما از یک جایی که این وضع دارد منتقل میشیم به یه جایی که بهتر از اینجاست. چرا ما بترسیم؟ من نمیگم ما غلبه به اونها میکنیم، لکن ما غلبه ایمانی داریم به اونها. ما همون منطقی را داریم که در صدر اسلام بود که اگر اونا را بکشیم ما به بهشت میریم، اگر اونا ما را بکشن بازم ما به بهشت میریم. این منطق اهل ایمان است. اون که ایمان به خدای تبارک و تعالی دارد، اون که قرآن را بهش ایمان دارد، منطقش این است که ما ضرر نمی کنیم. هیچ طرف قضیه ضرر نیست. اگر چنانچه کشته بشیم، لباسمون رو عوض کردیم، لباس بهتری پوشیدیم، و اگر چنانچه بکشیم یه غیر انسانی را از دنیا بیرون کردیم. بنابراین ما ترسی از چیزی نداریم. ولی معذالک شما مطمئن باشید که نخواهد شد.